ما اینجا آمدیم که یک زندگی آرام و آسوده داشته باشیم، از جنگ خلاص شویم. اینجا همه غم است. Harish Shirzai is an Afghani refugee who worked on a U.S. military base and is seeking asylum in the United States. اینجا که آمدیم اسایبی ما تا 2022 در پروسس بود. در 2022 بود لغو آمد. خانم هم 1 سال میشه که تشویش جگرخونی است، چرا کیس ما قبول نمیشه. هر مریض میشه، دپریشن گرفته شه. کسایی مثلا ما میشناختیم از جایی که ما هستیم، اونا میرفتن از یک شهر به دیگه شهر میخواستن به بزنس برن در بیس. از راه که پس برمیگشتن در اونا رو طالبا استاد میکردن، سرشان را میزدن. ما کدام راه خوشی نیده بودیم که ما مثلا آرزوهای بیشتر میداشتیم. اما در جنگ بودیم.